خودم یه جور روحیه جستجوی زیادی داشتم، دنبال حقایق بودم. یه جور حالا بگم که توی کارام عرفانی وجود داشت. اون عرفانه، نه اینکه بگم حالت مذهبی داشته باشه، یه جستجوی حقیقت بود. همیشه این حالو داشتم، جستجوی اون حقیقت زیبا، اون چیزی که باید باشه، یه همچین حالی بود. و حالا اول نگاه دقیق به هستی بود که واقعا اصلا خود این هستی چیه. خیلی تنش‌های زیادی داشتم، جدالایی برای کشف حقیقت داشتم، حتی در مورد خود خدا، بالاترین چیزی که برای ما مطرح میشه. گفتم حاضرم، دلم میخواد هر جوری هست خدا رو اصلا حس کنم، بفهمم، حتی به قیمت کور شدن چشمم اگه قراره، ولی بفهم.